غیرتتون رو که خوب حراج کردی. کشورتو، شناسنامتو به چی میخوای بفروشی؟ به هر قیمتی. به قیمت بدبخت کردن این مردم؟ مگه شما ایرانی نیستید؟ به قیمت نوکری کردن خود خاک بر سرت واسه این آشغالا. دهنتو ببند. لاتم لاتای قدیم، لااقل خاک و ناموس وطن مثلش حرمت داشت. اقلا به قیمتش میفروختیش. من هر گندی که باشم وطن فروش نیستم. ایرانی نیستی تو؟ گنده تر دهنت افرازم. خانه بچم. آقای واقعا برک زدن چه کنیم با وطن فروش و تن فروش که زندگی همه رو جهنم کردن. تن فروش خودش به جهنم میره، وطن فروش وطن رو به جهنم میبره. من دارم کارامو همینجا میکنم تو آمریکا پناهنده شم، نشد هر جای دیگه، هر جا غیر ایران زندگی کنم میدونم حالم بهتر. گاهی اوقات شک میکنم که اینا ایرانیه. تو به خودت میگی ایرانی؟ اتفاقا فارسی زبان مادری منه. پس هموطنیم. البته اگه بشه این کلمه رو راجع به ایشون به کار برد. اگر وطن فروشی فخر نباشه، اگر اعتقاد فروشی افتخار نباشه، اون وقت همه ما به دوست داشتن ایران افتخار میکنیم.